دوستا و قومای گل سلام. او طرف لیک رفته دو موضوع طرف اینجا ما دو مسخاطر زو که اونجی درختا دم رای افتاو رو میگرفت ما خواستم یک لحظه افتاو رو انجوای کنم شما میگردین در افتاو کسته ولی کو به طرف معلوم نیست که امروز ما کستن شده ده میتونه نمیتونه اینجا ما برای یک دنه کم فراخ آوار جای هم است کم افتاوی هم است گرد گرد کسته شما شاید کوار بینگرین بزینیش کسته یک دنه ریزه آو کستن تر مور شیلا متوازمنی لیک آو مای بزام آواز شم اینجا مای بزامو ماکت میگل از آواز شم کسته گوشنم انجوای میگل از افتاورم کسته میدیشتم گوش منم دیگه همزو خاطر ما میخوایم که دست شما کسته یک رفلکشن دیگر کسته شیر کنم و او کسته درباره زبان آذرگی است دیگه شما بعضی قوما کسته اعتراض نه که مطلب مگه آذرگو کی منی کویته است و اونا کسته در آذرگی کسته در جای فارسی زبان کسته گپ میزنه مطلب اونا یک دو دلیل میده مگر در بنیاد از این دو دلیل کسته ای برای آذر نقصان ده است دیگه ما مطلب سوچ و فکر از خود کسته ما میخوایم این کسته شیر کنم دیگه یک برای ما یک آپشنی است که ما برم طرف کو برای هایکینگ لیکن اون کسته سایه است از خاطر ما هایکینگ نمورم امیر لبی ندی افتاو کسته میخوام انجوای کنم طرف افتاو کسته تر ما واک کنم خب اونا کسته دو دلیل میده خب یک دلیل شیر میده مگه زبان فارسی کسته بسیار زبان غنی است غنی دزی سنس میده که مطلب مگه متنیزی بسیار واست لیتریچر کسته اویلیبل هر رنگ مطلب مواد علمی کسته موجود است همز خاطر تو اگر مطلب زبان فارسی یاد میگیری و در زبان فارسی میخوانی تو سوچتم ریچ میشه سوچتم غنی میشه چرکی مطلب زبان خود چی منش کلو متریال اویلیبل است مطلب یک آرگومنت است خب بس مگه چرکی منی زبان آذرگی نه کتاب لیکایش ده نه گو چیز است زبان آذرگی کویتگیر کسته مطلب مودر و گپش نیست مطلب زبان آذرگی دیگه وقتی که مو کویتگی میگه مطلب زبان شهری کسته مو گفته میتونه چرکی در کابل در هرات در چیزا که گپ زده میشه در مزار هناك کسه خوب ازو فارسی حساب میشه دیگه آذرگی حساب نمیشه چرکی تاجیک هم دمزو زبان گپ میزنه و قوم دمزو زبان گپ میزنه ازبک هم دمزو زبان گپ میزنه بس یہ آذرگی کی مطلب منی آذرجات مشاور مو زبانی دیہات یہ آذر گپ زده میتونه یکی منی کویتا گپ زده مش چرکی یونیک چرکی مخصوص صرف آذر هی هم زبان گپ میزنه دیگه کو کس گپ نمیزنه از خاطر مو کس زبان شهری آذرگی کس گفته میتونه خب اینال کسته دیگه منیزی کسته واقعی کتاب کسته لکایی نمیشه و چیزا لکایی نمیشه از الیاس یہ آرگومنت انتر seems to be right مطلب انتر معلوم میشه که مطلب صحیح است لیکن آیا واقعی کسته صحیح است یعنی ما واپس طرف کو کسته موربنا میخوایم کسته ولی کور همز خاطر ما میخوایم لب ندی کسته واقعا شرکت دفتاو بومن خب دیگه برای ازی که مطلب یہ آرگومنت رمو چیزا کنی دیگه ناخ مطلب خالی مو تر غنیم ما بلکه ما مطلب کم برایشم نمبرز بیدم که بگم که واقعی کس غنی زبان است فارسی کس ما شمور میخوایم کمپریزنی پاکستان را قد ایران را قد امریکا کنیم که مطلب شمور اندازه شونه که فارسی واقعی چقدر غنی زبانه مطلب یہ آرگومنت از ناویلید ازولیاس که مطلب زبان فارسی غنیه لیکن آیا نتیجه ازی همین میشه که آذرگوم کس زبان چی غنی باشه و آدمای سوچ و فکرش غنی شنه که اگر اونا فارسی گپ میزنه ای بس دیگه پارتی آرگومنت ہے ای سیش ما آرگیو نمونه مطلب ایر آرگیو منم ایش اگرینم که مطلب فارسی یک بسیار غنی زبان است لیکن ایر ما اگرینم منم که اگر تو زبانی فارسی گفتی بس تو سوچتم که است غنی میشه که اگر مو آذرگی گفتی بس مو که است سوچ میکنم بس ما اینال ریزنینگ خور اولی است که زبان فارسی یک بسیار ریچ زبان است ما کدیسی اگرینم و چر اگرین دجایزی که ما مطلب خالی و تر ساده آرگیو کنم ما بریزو کسته چیزا منم یک چند نمبرز کسته شما پیشنیم خب هر سال ده یک کتاب کسته مطلب اگر مو ایر چیزا کنه که مطلب هر سال ده من یک زبان کسته چه قص کتاب کسته پبلیش میشه خب منی پاکستان کسته مطابق ویکیپیدیا کسته ده سال 2012 کسته تقریبا کسته 2943 دنه کتاب کسته پبلیش شده ما دوباره ریپیت نم در سال 2012 در پاکستان 2000
940 से 2940 से आबादी पाकिस्तान चंद है आबादी पाकिस्तान 225 मिलियन इंसान است कि आबादी ईरान के 75 मिलियन यानी दमने आबादी पाकिस्तान के तकरीबन 2.5 बराबरी ईरान است आबादी पाकिस्तान 2.5 बराबर ईरान हो از लिहाज आबादी शिकस्त साइज कलान लेकिन किताब के दमने पाकिस्तान छाप मुशा सालाना के तकरीबन अराउंड 2940 से बगी 3000 राउंड अप कनिश हो द ईरान के चिकस छाप मुशा द ईरान के मुताबिक विकीपीडिया के द साल 2018 के 1,02,691 यानी आबादी ईरान के असरी आबादी पाकिस्तान का 2.5 बराबर रेज़ा है लेकिन असर पाकिस्तान का 1 लाख इजाफा साल के किताब छाप मुशा शुमोद अंदाज़ा दिन की ज़बान फ़ारसी के चिकस गनी है यानी मतलब चिकस रिच चिकस मतलब मनीश के मटेरियल मवाद के मिलाओ मुशा हो द मुकाबिल यजू के आबादी अमेरिका के 331 मिलियन است 332 मिलियन बिगर करीबाश के व द अमेरिका के तकरीबन साल की किताब छाप मुशा वो 2,75,000 است हो 2,75,000 यानी असरी ईरान का तकरीबन के हिसाब करने की 2 बराबर के किताब के ज़्यादा छाप मुशा मनी अमेरिका के या मतलब वो अगर तकरीबन हम 2 बराबर मतलब अगर मनी ईरान के एक किताब छाप मुशा मने द मुकाबले जो ईरान द अमेरिका के से किताब के छाप मुशा लेकिन आबादी अमेरिका में खूब ज़्यादा ना आबादी अमेरिका के तकरीबन के 4 बराबर आबादी ईरान است यानी अगर मो मतलब आबादी रेशोश सेम कनी अगर आबादी ईरान द मुताबिक आबादी अगर मो तो कनी तकरीबन अमेरिका व ईरान के सिमिलर नंबर किताब के छाप मुशा मनीश चर की सही है कि मतलब द अमेरिका 2,75,000 किताब के साल छाप मुशा लेकिन आबादी शम कट्टा है 332 मिलियन आबादी ईरान 75 मिलियन است लेकिन 1,02,75 के तकरीबन के किताब के छाप मुशा 1,02,691 बख्शिश बाश के मतलब शुमोर अंदाज़ा मुशा कि मतलब किताब के ईरान छाप मुशा तकरीबन बराबर अमेरिका है دیگه اگر مو تناسبی آبادیش کست منش کست توخن دیگه امزو خاطر کست این تر کست در بنیاد این زی آرگومنت مو کست گفته میتنی که واقعی کست فارسی کست یک بسیار زبان غنی است لیکن ما گفتم ما کست اگری نمونم که مطلب اگر تو زبان فارسی گپ زدی تو کست اکویولنت رزی میشه که واقعی تو سوچتم کست غنیه وجهش ما چیز میگم وجهش این است که عمیق سال که آذر در زبان فارسی هی خوانده خب آدم آذرگوی در افغانستان هم آذرگوی کست در ایران است نشان بدیم مطلب امور کست هم و ریزلت امور کست مو کست باید بینگر نی دمانی آبادی آذر دیگه عمیق کتاب که دمانی ایران چاپ میشه فر مثال کست 1,02,000 فرانس کو از منی زیر چند نش آذر لکای از منی کست عمیق کتابای فارسی مش از منی زیر ریشوشی آذرگو چه قزه عمیق کی ایرانی دکتر درن انجینیر درن عمیق کلوکی فرض کو مطلب دیگه پروفیشنالز درن اقتصاددان در از منی زو کست چند فیصد کست آذره دیگه اینی تناسب رو که تو عمری آذر فیل شده باوجود از اینکه فارسی گپ میزد منی فارسی خواندن منی فارسی تدریس در نسبت تناسب خو که است آذر از زبان فارسی او فایده را کست حاصل نتنسته اینی آرگومنت یک و دوم آذرگویی که خواننده تقریبا تمامیش اونایی که فارسی میخوانه اونایی کست چیزام یاد داره عربی هم یاد داره باز یا که مثلا اونایی کست انگلیسی یاد داره मतलब اونایی که فارسی مولایی میخوان اونایی کست اگر فارسی یاد داره اونا عربی هم یاد داره قچ باز اونایی که فارسی که مثلا اونا یک بلوش کست که عربی یاد نداره اونا ضرور یا انگلیش یاد دارن بس تو مطلب آذرگو از یک زبان که زیاتر دیگه زبانام کست گپ مثلا و از فارسی که کتاب چاپ میشه اکثر زیاتر شی بنیاد شی بله ترجمه پس در نظر از ما لیکن اگر تو دمانی انگلیش میگم ما خالی یک امریکا رو گفتم که مطلب یک د امریکا کست 2,75,000 کتاب در سال چاپ میشه حال مو کانادا اگر د مقابلش توخ کنی استرالیا کست مو توخ کنی مو کست انډیا رو توخ کنی که زبان انگلیش چاپ میشه مو کست ساوث افریقا رو مو توخ کنی استرالیا رو مو توخ کنی مطلب اونایی که زبان انگریزی که مزنو ملکای انگلند مو کست توخ کنی
یقین کن اونا کست فرست هند متریال داره، نه ترانسلیشن نیست، اوریجینال متریال که نامش پابلیکیشن میشه. پس اگر موی تر سوچ کنی که یار اگر صرف د زی بنیاد که چرکی زبانی فارسی غنی است، خاطر مو کست باید آذرگی گپ نز نمو بر فارسی گپ نزو کده مو باید انگریزی اډاپټ کنی کست مو زیاتر بریز مو کست بینیفیشری است چرکی د اوریجینال متریال ملام شي فول واست لیټریچر کست ملام شي تقریبا تمام چیز کی اول ما یو کست د زبان انگریزی هی ما فرست هند دیست اول د آذرگی کست گفتم شي. پس انزو خاطر ما گفتم که ای آرگومنت هم منی گراوند هم منی ریالیتی، یعنی آذرگو فارسی زبانی بوده موز منیش بنفیت روش نکده دیگه ریزلت زی نشته که مطلب از منی د بنیاد زبان فارسی کست مو یک بلوک دکتر، یک بلوک انجینیر، یک بلوک کست اقتصاددان، یک بلوک آدمای سرخلاص کست زیاد پیدا کرده باشید. یک چند نه کم تعداد مانم گمیجنیه است، بسیار تعداد چه تناسبی آذرگ کست بسیار کم است. یک دوم کست نام گیار زبان فارسی کست زبان رابطه است و د بنیاد زی خوب بغیر آذره زبان فارسی کی بغیر چیزا کست فارسی زبان کی گپ میزنه یا یک تاجیک گپ میزنه ایرانی کست گپ میزنه 130 سال شده بلی آذره کست ظلم شده. منی امزی 130 سال چند فیصدی تاجیک دزی بنیاد که آذره زبان فارسی گپ میزنه قد آذره ساد داده، چند فیصدی مردم تاجیکستان قد آذره ساد داده، چند فیصدی تاجیکای افغانستان کست قد آذره کست ساد داده، چند فیصد واقعی افشار د پیش چیم شما است واقعی ریسنتلی کی منی حکومت افغانستان کی چپشت منیش تاجیک بسیار کټر رول داشت، منی از کست آذره زیرو، منی آذره منی تاجیک شق آذره کست بینفیت د مقابل شکست امیالی چند فیصدی آذره تاجیک کست د مقابل ما میخوام د زی بنیاد بگم یار که مطلب چرکی آذره زبان فارسی بعد تاجیکا هلپ کنم، ما خالی میخوایم مو آرگومنت یا آذرگور جواب شد بدم مو قومایی که مگه زبان فارسی زبان رابطه اگر مو کست آذرگی بگی کست مور چیزی کست لزومی چند فیصدی آبادی تاجیک کست طرفدار آذره که اگر فرم سال آذرگو فارسی مانم فارسی گپ دین فارسی بخوانین برشون خوب است، لیکن پروموشن زبان اونا خلاف پروموشن زبان آذرگی. ما میگم تو فارسی هم بخوان، تو آذرگی خم کن، تو انگلیسی خم کن، تو عربی خم کن، هر چقدر زبان هم قص برای تو بینیفیشر. ما نمیگم تو فارسی ریلا کن، نه مو اینجا مو فارسی در مقابل آذرگی نمیگی، مو فارسی بخوانو، فارسی چیزا کو از فارسی زبان رابطه استعمال کو، زبان چیزا کنو، لیکن آذرگی خوام پروموت کو وجهش باز ما میگم چرک استعمال ده حق شستم دیگه. این 130 سال شده چند ما خو میگم 1% تاجیک زبانی تاجیک کست از دل خو برای آذر کست ایستاده نشده و متر کست از منی 85 میلیون آبادی ایران کست چند فیصدی ایرانی صرف د بنیاد ازی که آذرگو فارسی گپ میزنه قد آذرگو کست حمایت چی بوده یا ایستاده شده دی مقابل چیز شده برن توخ کن. یعنی آذرگو کست تقریبا از 30 سال که د ایران است آیا حق زیر درن که مطلب د تو رسمیت که مو د پاکستان کست آذرگو د یونیورسیتی مورن د سرکاری نوکریا مورن شناخت کارت دارن پاسپورت دارن تریول نن بزنس منن چند فیصد آذر کست داشته یک کلان پاپولیشن استام زیاد پاپولیشن آذر خو ماجر کشته من ایران است چند میلیون آبادی آذر از بنیادی حقوق تعلیم و روزگار و شناخت و حق تریول و حق بزنس و انزناک است محروم. زبان فارسی زبان رابطه‌ش است، قناعت نتنستند الان که آذرگو زبان که میزنه ایرانی هم کسته قناعت داده نتنسته. پس لیکن اگر وقتی که گبی حق مای که حق تقسیم مای بزنام گه زبان پشتو فارسی زبانه فارسی وان چیزه اینجی کسته تاوان است. خب اصلا مزو خاطر ما کسته دبلی زبان آذرگی بلی شناخت آذرگی موزور میزنه که مگی وقتی که تو حق خور میخوایی تو مردما کس سر تر گول کده دمنی فارسی وانا نندخته نگو که یار تو فارسی وان استه باز اکثریت دزور کست تاجیک بگیره ازبک بگیره برای آذری چیز نمومنه امی تر که همیشه شده ماده خو مو حقی اون فارسی وانا رده ده مش تو اون آذری نیه و نه صرف منی افغانستان د بیرو هم همیشه کست همیشه امزو خاطر ما وقتی موس خاطر زبلی زبان آذرگی منی و خاطر بلی شناخت نمگی که مطلب زبان فارسی د مقابل زبان آذرگی د مقابل زبان فارسی نه مقصد مونږ که خدا نخواسته زبان فارسی ختم کنی نه میتنیم وای بیوقوفی گواسته اینج مقابله د زبان اینج وقت صرف مو مسئله شناخت استمگی آذرگو شناخت اور که مونی حق تو دادم شه چای که مونی استرالیا چای که مونی امریکا چای که د پاکستان است چای که د افغانستان است د هر سر دنیا مطابق تناسب آبادی خو وقت که تو شناخت ریکگنایز شد سیاسی دیگه سیاسی گواسته علمی گپ نیه اینج کست آذرگو درو
او قوماک است میس گاید مونه ام خود خوره ام دیگه قومارک است چیزا مونه دیگه اینی که است یک بیسیک یک ریزه آرگومنت بود من ایزی که است که ما گفتم که این دو آرگومنت که آزرگو مونه که مطلب زبان فارسی که است زبان غنی است اگر مو آزرگی مونی مو که است اونار محروم مونی که است ما برش آرگومنت شما گفتم که مو که است از زبان فارسی که در ریچ انگلیسی است اگر صرف شما در بنیادی تعلیم که است گپ میزنید پس زبان انگلیسی که است بهتره از اون لحاظ اگر ما میگی فارسی که است بسیار خوب زبانه بسیار شیرین زبانه لیکن آزرگ که است بینیفیشیری از زبان نبوده و مو در مقابل زبان فارسی رین کریجنم آزرگور مگو زبان فارسی یاد بگیرین بخوانین لکایی که زبان آزرگی که است زبان فارسی زبان مادر است برای آزرگی که است زبان آزرگی از منیزی زبان که است برو بدرشده و زبان آزرگی که است نوزاد زی زبان است دیگه ما در این زبان که است رابطه زیر مگم رابطه زبان فارسی و آزرگی اینی قضیه است منیخ که است منیخ دو مختلف چیز نی منی جمله اختلاف نیه منیز نا که است جا و آزرگیر که مومگری یک سیاسی دیسیژن و دومی است که زبان گب ریچنس ما ذکر ریچ یقین که نمو تر که مطلب ما در پیشنی آرگومنت گفتم اینمی زبان آزرگی که مطلب امروز که است تقریبا هیچ چیز نیه اگر تعداد نویسن از اینکه مطلب تم مو بور فارسی بگیری مطلب انگلیسی جواب دیگه ما در جایزی که ما بشنم خودم خانه جور کنم ما کس برم خانه کرایه کنم الان که ما بیتن خانه جور کنم دیگه این مثال کسته اینجام کسته مدرو کسته گپش میزنی که زبان آزرگی ठीक है امروز مطلب منش کتاب लिखाई नहीं है زبان شکسته صحیح नहीं است ग्रामर شتاش بنیادی است ابتدایی است خود تو کتاب लिखाई کدی فیلم جور کدی ریسرچ کدی مطلب اگر تعداد متر که ما گم کی آزرد تناسب یا آبادی کسته لاکا پی اچ डी داره لاکا هزارا دنه کسته دکتر ضرورت داره لاکا دنه کسته انجینیر کسته ضرورت داره لاکا دنه بزنس اونر و اقتصاددان کسته ضرورت داره زیاد تناسبات اگر واقعی مو قص پروفشنال مو دشتاش دیولپ کنی یقین کنه د آزرگی بگه زبان آزرگی خود به خود کسته ریچ و غنی کسته جور میشه دیگه زبان چیکار میشه مناسب زبانی اردو استمام زیاد تاریخی خبر کی کده د دوران 50s و 60s کا وجهش چیز بوده که اون ترقی پسنده اونایی که مطلب متاثر بود از انقلاب روس و چین که است اونا که است ترقی پسند مگه اونا که است د منی اردو اونا که است کتابای از دیگه زبانه که است خاص طور پر از انگلیسی که است اونا کتابا د اردو ترجمه کدو که است شروع کرد استمام کلان ترقی کی کد زبان اردو دونم زو دور کرد از وقت که اردو تقریبا در حالت زوال است برای آزرم علم است اولنا استپ اینیه که تو تعداد تراجم مترجمای خو اگر زیاد کنه و آدمای که ترجمه مونه نه که مطلب فالتو چیزا ترجمه کنه واقعی کتابای کاریر که اونا ترجمه کنه نه که تحقیق مونه تعداد تحقیقات خود تعداد پروفشنال زیاد کنه اونا خود به خود زبان آزرگی کس ریچ میشه دیگه اینی که است حل شسته مطلب د جایزی که مطلب مو بگار زبان فارسی دیولپ زبانه پس مو بور از او کس استفاده کنی از ما مگم کس زبان از خود کس دیولپ کنی چرا که اون زبان شناخت شما است اون فیوچر از او بینیفیشری میشه اگر شما بگین نه مو کس میخوایی کس زبان یک زبان ریچ بگیری که از او کس سوچ مون ریچ باشه انگلیسی چرا چاینیز چیشته دیگه زبان را کسته چیشته مطلب در جایزی که چر خود محدود یک زبان کن چر صرف فارسی چر چند زبانه نباشی فارسی اردو انگلیسی فرنچ چاینیز هر چی قصد زبانیات داشتیم قصد سوچ تو غنی میشه کس روگ نکرده که مطلب تو چر که تو آزرگی گپ میزنی بس تو انگلیسی یاد نگر فارسی یاد نگر دیگه مطلب این یک ریزه ریفلکشن بود که مطلب چیزی از ما مد نظر از ما کسته مانم گم قوما کسته غلط سوچ منه ما کسته صرف اینیر مگم که مطلب آرگومنت کی قوما منه و آرگومنت بسیار کمزور است اینی کسته مقصد این زی ویدیو بود ما کسته توالی دبلی زو مرکز توال کنوینس نه تنسته که ما مطلب چرا آزرگی لکای کو دو و گفتور کسته اعلان کنم در مقابل زو کسته ما گو زبان دیگر کسته اداپت کنم تشکر دوستان